یه غذای 3 سوته و فوق‌العاده خوشمزه. از این به بعد تخم مرغ رو فقط اینجوری درست کن که عالیه. با اکوکوک همراه باشید. 4 عدد تخم مرغ رو آبپز کنید. نصف یه فلفل دلمه سبز نگینی شده، نصف فلفل دلمه قرمز رو هم خرد کنید. 300 گرم قارچ رو اسلایس کنید. داخل تابه کمی روغن بریزید و اول فلفل دلمه رو کمی تفت بدید و بعد قارچا رو اضافه کنید و اجازه بدید کمی سرخ بشن. 1 عدد تخم مرغ، کمی نمک، 1 لیوان شیر، کمی هم بزنید. 4 قاشق غذاخوری آرد اضافه کنید. کامل مخلوط کنید و وقتی قارچ و فلفل رو تفت دادین داخل تابه روی مواد بریزید. تخم مرغ آبپز رو از وسط نصف کنید و به این صورت بچینید. کمی نمک، فلفل سیاه، آویشن، نعنا و کمی جعفری خرد شده یا پیازچه اضافه کنید. پنیر پیتزا بریزید و درش رو ببندید تا پخته بشه. بفرمایید غذای خوش‌طعم و فوری شما آماده شد. منتظر آموزش‌های بعدی ما هم باشید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.